سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگ هست. در خدمتتونه با یک چیزکیک نیویورکی. مواد لازمی که توی این چیزکیک وجود داره: بیسکویت داریم، ما از بیسکویت ساق طلایی استفاده کردیم، حدود 120 گرم بیسکویت ساق طلایی که با غذاساز قشنگ پودرش میکنیم. 60 گرم کره داریم، کره آب شده. مواد لازم دیگه ای که توی چیزکیک داره: حدود 400 گرم پنیر خامه‌ای، پنیر لبنه، پنیر فیلادلفیا، 150 گرم خامه صبحانه 35%، 2 عدد تخم مرغ، 2 قاشق غذاخوری آرد ذرت، 1.5 قاشق غذاخوری وانیل مایع، 120 گرم شکر دانه ریز، حدود 200 گرم خامه ترش یا ساور کریم، 1 قاشق غذاخوری آب لیمو. قالب 20 سانتیمون رو کفشو کاغذ میندازیم. به اندازه دور قالبمون، کف قالبمون فویل لازم داریم. سینی که قالب رو توش بذاریم. قالبمون رو چرب میکنیم. کفشو که کاغذ میندازیم اطرافش رو با کره چرب میکنیم و دور تا دورش رو کاغذ به این صورت، کاغذ روغنیمون رو میچسبونیم به دیواره هاش. کاغذمون باید از ارتفاعش بلندتر از قد دیواره قالب باشه. کره رو به بیسکویت اضافه کرده و خوب مخلوط میکنیم تا همه کره به خورد قشنگ بیسکویت بره. 1 دست که شد، کف قالبمون پخشش میکنیم و قشنگ فشرده میکنیم. دوستان عزیز، ما قالبمون رو و بیسکویتمون رو آماده کردیم به این صورت. بیسکویت قشنگ کف قالب، دورش هم کاغذ روغنی همونطور که میبینید و فویل رو کاملا دور قالبمون به این صورت پوشوندیم. حالا مواد روی چیزکیکمون آماده میکنیم. اول پنیر خامه‌ایمون رو میریزیم توی ظرف همزن. حدود 1 دقیقه میزنیم. پنیرمون که کامل زده شد و 1 دست شد، شکر رو بهش اضافه میکنیم. پنیر خامه‌ای و شکر که مخلوط شد، خامه ترش رو اضافه میکنیم. از اینجا به بعد خیلی هم نمیزنیم چون موادمون سفت میشه بعد روی کیک. همینطور در حد مخلوط شدن یکی همه رو اضافه میکنیم. خامه صبحانه، خامه 35% رو اضافه میکنیم. همینطور تخم مرغامون رو اضافه کرده. بعد حدود 1/4 آب لیموی تازه، وانیل مایع 1.5 قاشق غذاخوری، آرد ذرت نشسته نباشه، آرد ذرت. موادمون که مخلوط شد، لازم نیست بیشتر از این هم بزنیم. همزن رو خاموش میکنیم و میریزیم توی قالبمون روی بیسکویت ها. اگه بخواین چیزکیک بزرگتری درست کنید
میتونید مواد رو 1.5 برابر کنید و توی قالب 23 سانتی درستش کنید. قشنگ تکونش میدیم که اگه هوایی توش هست خارج بشه. توی ظرف بزرگتر از قالبمون آب جوش میریزیم. در فر 180 درجه به مدت نیم ساعت میپزیم. بعد از نیم ساعت دمای فر رو درجه 150 میذاریم. باز نیم ساعت دیگه میپزیم. بعد از نیم ساعت که تموم شد فر رو خاموش کرده. در فر رو اصلا باز نمی کنیم. 1 ساعت تو فر خاموش میمونه. بعد از اون در میاریم توی یخچال میذاریم. حدود 2-3 ساعت توی یخچال باشه. بعد از قالب خارج کرده و توی ظرف سرو برای سرو آمادهش. عزیزان اینم چیزکیک نیویورکی ما. من با میوه های فصل تزیینش کردم. ارتفاعش، رنگ روش، دوستان اینم برش خوردش. فقط اینکه موقع برش حتما چاقوتون رو توی آب جوش بذارین چند ثانیه داغ بشه و خشکش کنید و بعد برش بزنید که پنیر به چاقو نچسبه.